ما قلم‌هاییم در دست ولی که از لب ما می چکد ذکر علی. ذکر مولایم علی اعجاز کرد، عقده ها را از زبانم باز کرد. نام او سرحلقه ذکر من است که از فروغ او زبانم روشن است. گر نباشد جذبه روشن نیستم، این که غوغا می کند من نیستم. من چون مجنونم که در لیلای خود نیستم در هستی مولای خود. ذکر حق دل را تسلا می دهد، آه مجنون بوی لیلا می دهد. جان مجنون قصد لیلایی مکن، جان یوسف را زلیخایی مکن. از ذکر علی مدد گرفتیم، آن چیز که می شود گرفتیم. در بوته آزمایش عشق از نمره 20 100 گرفتیم. محکوم به حبس عشق گشتیم، حکم ازلی ابد گرفتیم. دیدیم که رایت علی سبز، معجون هدایت علی سبز. در چنبر آسمان آبی خورشید ولایت علی سبز. از باده حق سیاه مستیم، اما ز حمایت علی سبز. شیرین شکایت علی زرد، فرهاد حکایت علی سبز. دستار شهادت علی سرخ، لبخند رضایت علی سبز. در نامه ما سیاه رویان امضای عنایت علی سبز. کیست علی؟ حیدر دلدل سوار، صاحب لوح و قلم و ذوالفقار. از چه علی شد ولی ذوالجلال؟ دامن پاکیزه و شیر حلال. شیر خدا را چه کسی شیر داد؟ شیرزنی مؤمن و نیکونهاد. کیست این چهره پوش گردآلود، شانه های ستبر دردآلود؟ کیست این رد پای پینه زده، گام در کوفه و مدینه زده؟ کیست این امتزاج آتش و نور، چهره و گرمنای حرم تنور؟ کیست این سایه بار در دل شب، کیسه ای پر ز عشق و نان و رطب؟ کیستم بنده ای به درگه او، که مگر طی کنم شبی ره او؟ آه مولا مرا مدد برسان، زیر صفرم مرا به 100 برسان. یکی گوید سراپا عیب دارم، یکی گوید زبان از غیب دارم. نمیدانم چه هستم، هر چه هستم قلم چون تیغ میرقصد به دستم. نه دعبل نه فرزدق نه کمیتم، ولیکن خاک پای اهل بیتم.